اینجا دقیقاً جاییه که هم میتونه ترسناک باشه هم شگفت انگیز. دخمه زرتشتیان رو به نام برج خاموشان و برج سکوت هم میشناسن. زرتشتی‌ها اعتقاد داشتن که جسد مرده نجس و خاک مقدسه. به خاطر همین نمیتونستن اجساد مردگان رو خاک کنن. واسه همین اجساد رو توی دخمه قرار میدادن تا در کمترین زمان ممکن توسط پرنده ها خورده بشن و در آخر استخوان‌های باقی مانده رو تو محل خاصی نگه می‌داشتن. این کار توسط نساسالار انجام میشد. از اونجایی که نساسالارها با جسد مرده ها سر و کار داشتن و اون زمان یکی از مهمترین عوامل مرگ و میر بیماری‌های واگیردار بود که از طریق تماس منتقل میشد، نساسالارها کمتر با افراد جامعه در تماس بودن و به روستا نمیرفتن تا بقیه افراد بیمار نشن. بر اساس شواهد به نظر میرسه که تو دوران باستان اجساد رو تو مکانی دور از دسترس رها میکردن و چیزی به عنوان دخمه وجود نداشت. کاربرد لغت دخمه از دوران آریایی شروع شد که اونا با توجه به رسمی که داشتن جسدا رو میسوزوندن. تو اینجا واژه دخمه به معنی داغگاه بود. اما تو دوران زرتشت سوزوندن مرده ها ممنوع شد. زرتشتی‌ها معتقد بودند که دفن جسد توی خاک عنصر مقدس خاک رو آلوده میکنه. برای همین دخمه با تعریف جدید محلی برای قرار دادن اجساد شد. قرار دادن اجساد تو دخمه توسط رضاخان تو دوران پهلوی ممنوع شد و خاک سپاری رو جایگزینش کردند. اما جالبه که بدونین تو بعضی از شهرها مثل یزد و کرمان این روش انجام میشد و به خاطر همین زمان دقیق پایان اون معلوم نیست. ساخت دخمه یا به صورت طبیعی یعنی بر اثر اتفاقات طبیعی شکل می گرفت یا به دست آدم ها به شکل یه مکان بدون سقف که خارج از شهره و در دسترس حیوانات گوشخوار هست ساخته می شد. اوایل محل ساختن دخمه‌ها طوری بود که هم پرنده ها و هم حیوانات درنده بهش دسترسی داشتن. اما با گذر زمان کم کم دخمه‌ها تو مکانهای مرتفع ساخته شد که فقط در دسترس پرندگان بود. دخمه‌ها در مکانی دور از سکونت مردم و با محاسبات دقیق بنا می‌شد. تخت سنگی بین دخمه بود که جسد رو به اون می‌بستن و بعد از اینکه توسط کرکس‌ها و بقیه پرنده‌ها خورده می‌شد، استخوان‌ها رو توی چاله میون برج قرار می‌دادن که به اون استودان به معنی استخواندان گفته می‌شد. دخمه‌ها معمولاً از جنس سنگ ساخته می‌شد و امکان استفاده از خاک مقدس تو ساخت اون وجود نداشت. شواهد نشون میده که اکثر دخمه‌ها در نداشتن و برای رفت آمد از نردبون استفاده می‌کردن. فضای داخلی دخمه از دیوار تا چاله مرکزی به بخش‌های مختلفی تقسیم می‌شد. قسمت اول از سمت دیوار مخصوص مردگان مرد و قسمت دوم و سوم به ترتیب مخصوص زنان و کودکان بود. برای شنیدن قصه های زیبای کشورمون ایران با من شهرزاد قصه‌گو همراه باشید.